برگشتیم و ادامه برنامه سلام افغانستان از تلویزیون میوند هست. امیدوار هستیم تا حال که با ما بودین خسته نشده باشین و از بخش‌های مختلف برنامه لذت برده باشین. قبل از وقفه هم اطفال با استعداد را با خود داشتیم و پیامی که برای شما داشتن برای اطفال نازنینتان داشتن، امید مورد توجه همیتان قرار گرفته باشه. در بخش برنامه هم می‌خواهیم که روح و روان ما و روح و روان شما آرام شود با چندی از آیات کلام الله مجید. قاری صاحب عبدالرحمن از هری با ما هستن و در آغاز برنامه تلاوتی ازشون می داشته باشیم و بعد از او موضوعی که انتخاب کردیم که در موردش صحبت بکنیم موضوع حفظ قرآن عظیم و شان هست. بدون شک ما با عنوان مسلمان علاقه شدیدی داریم که چندی از کلام الله مجید را حفظ بکنیم، آیت هایی که در قرآن کریم آمده را حفظ بکنیم، ولی بعضی اوقات با مشکلاتی مواجه می شویم که یا از یاد ما میره و یا هم به صورت درست نمیتونیم اونا را از بر بکنیم و یا از یاد بکنیم. پس چون اوقات را باید مد نظر بگیریم کدام اوقات بهترین وقت ها است برای از بر کردن و یا از یاد کردن قرآن عظیم و شان و در کنارش که لهجه ای که و یا با لهجه ای که ما قرآن عظیم و شان را تلاوت میکنیم و یا هم میخونیم چقدر تفاوت داره با قرآن عظیم و شانی که تلاوت میشه در الازهر مصر، کدامش درست هست کدامش اشتباه است. امروز بیشتر با قاری صاحب صحبت میکنیم، پس با ما باشین. سلام و صحبتان بخیر قاری صاحب و ممنون از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. اولتر از همه سلام خدا به تمام شنوندگان بیننده تقدیم میکنم. قاری شیخ عبدالرحمن از هری هستم، فرزند محمد حاضر از ولایت کابل، یک تن از محصلین جامعه الازهر کشور عربی مصر. بسیار خوب، سلامت باشین قاری صاحب از اینکه امروز اومدین در برنامه ما. پس در آغاز برنامه هستیم، خیلی ها دوست داریم که یک روح و روان و جسم انسان که نیازمند قرآن عظیم و شان، تلاوت قرآن عظیم و شان هست را بشنویم از شما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإن إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا
وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم احفظ بلدنا أفغانستان اللهم احفظ بلدنا أفغانستان اللهم احفظ بلدنا أفغانستان اللهم احفظ محافظة الكابون اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلات القرآن خدا این مرضی که به میان آمده و کل جهان خصوصا این مردم افغانستان و غریب و ناتوان و بیچاره است خدا این مرض خودت آوردی خدا خودت دگی این مرض خودت ورداری مردم ناتوان از غریب است یقین کو که مردم های رو من میشناسم مردم های رو چی کردم که اعتبار که مال گرسنه هستن یا رب خودت از رحمانیتت کار بگی یا رب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سلامت باشین خارج صاحب بابت تلاوت و همچنان دعایی که برای ویروس که در افغانستان و تمام جهان است بدون شک در افغانستان مشکلات جدی تر هست امیدوار هستیم که با آبروی قرآن عظیم و شان و به بزرگی خداوند جل جلاله این مرض هر چه زودتر از افغانستان ما بیرون شود و گم شود خلاصه بریم به طرف موضوعی که انتخاب کردیم که در موردش صحبت داشته باشیم موضوع از حفظ کردن از بر کردن و یا از یاد کردن قرآن عظیم و شان هست کدام نکات را باید مد نظر بگیریم من قبلا در افغانستان هم مثل حفظ کرده بودم دیگه بعد از شوق خلاقه که به درسه قرآنی داشتم قاری صاحبه قرآن مصر رکم میدیدم بسیار شوق خلاقه زیاد داشتم میگفتم اگر دو سال من اینجا تا مصر پیاده میبید میگفتم دو سال پیاده روی در گردن میگرفتم بسیار شوق خلاقه زیاد داشتم من در اینجایم حفظ کرده بودم در مصر که رفتم این سوره فاتحه الحمد شریف ده روز عرباز از روی سرمخان عربا برما میگفت می گفت قرآن تو تلاوت میکنی مثل که نان یک دو دندان دی خورد کنی در روز از بر سرمه سوره فاتحه الحمد شریف سرمه تلاوت کردم مهیار درس مصر میگه مصر میم صاد ر میگه میم اولش که مصیبت مصر که بری مصیبت سرت میاد صاد دومش که صبر باید داشته باشی را که دیگه با درس خلاص کردی پس طرف وطن برگشتی رحمت بالایت میاد بدون شک پس نکاتی که خارج صاحب مهم هست بدون شک مسلمانان و جوانانی که فعلا هستن شوق و علاقه خاصی دارن برای از بر کردن قرآن کریم کدام نکات را مد نظر بگیرن از کجا باید شروع بکنن یک فرد تا اینکه بتونه زمانی که قرآن کریم را از بر کرد و یا از یاد کرد دیگه از یادش نره و در جایی اگر بود به مشکل مواجه نشه ایجاد
یکی از خوبی های مصر خمی بود کسایی که قرآن عظیمشان از بر میخوان یا حفظ میکنن، کسایی که از بر میخوان ناظره میخوان باید بود که مرکز برن که استادا به علم تجوید از علم تجوید آگاه باشن بفهمن. دیگه یک خوبی از یکی از خوبی های مصر همی بود به هر استاد فقط 10 شاگرد. یک مشکلات در افغانستان که هست که مشکل اقتصاد در مدارس چیزا تجاره ما کمک نمیکنن، به هر استاد 60 تا 70 تا استاد 50 تا و 40 تا رو مرجعی که من میبینم این مشکل است، توان یک استاد بالاست. ما پیشیم استادایی که میخوانیم به هر استاد 10 شاگرد، استاد میگه 11 شاگرد نه میگه از توان ما بالاست، من نمیتونم رسانده به من 10 شاگرد به تمام موضوعاتش خودم میرسم. دیگه اونجا که ما حفظ میکردیم دوستایی که قاری صاحبایی که در مشکل دچار هستن حفظ میکنن، بعضی دوستا هست که بر من میگن که 5 سپاره 10 سپاره حفظ کردن برشان چی شده اعلام کردن حفظه، دیگه به طریق پایین تر حفظ کردن. اونجا که ما حفظ میکنیم یکی از خوبی های دیگه الازهر مصر که آیت در آیت در افغانستان سر ما آیت در آیت حفظ میکرد، او در مصر که ما آیت حفظ میکنیم سر آیت دیگر هم میگفتن سرنخ میگرفتن. به طور مثال سوره فاتحه را تلاوت میکنم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین. در افغانستان حفظ میکنه الحمدلله رب العالمین، آیات همیجا تکمیل میشه. عربا یک قسم نمیکنن، عربا سرعت دیگرم سرنخ میگرن، الحمدلله رب العالمین الرحمن، سرعت دیگر سرنخ میگرن. بعضی دوست هست که آیات حفظ میکنن سرعت دیگر خلط میشه، فراموش میشه از پیشش، میگه بعد از این آیات چی هست. تا ایجا که واضح شد الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد، اگر این مالک یوم الدین آیات تکمیل میشه، ایا کنه بود سر آیات دیگر هم میگرن. یکی از خوبی های مصر امی هست. دیگه در اوقات بسیار بعضی دوست هست که 24 ساعت حرف میشن خستم میکنن، خدا خستم میکنن، اوقات بعضی اوقاتی هست که در مصر سرما حفظ میکرد، اگر در دیگه اوقات مثال درس در 10 ساعت 7 ساعت 8 ساعت حفظ کنید، در اوقاتی که ما در مصر در لذر مصر میام مختیم فقط همین درس 7 ساعت 8 ساعت در 2 ساعت نهایتش 2.5 ساعت. و دو اوقات کدام اوقات است که کسایی که میخواهی حفظ کنه از نماز شام الی نماز خفتن، یک ساعت قبل از نماز فجر یا نماز صبح، در این دو اوقات بسیار حافظه تیز برداشت میکنه درس. بعضی دوستا در شهر در بازار میرم عربا بر ما میگفت میفهم چشم شما کس مثل دوربین کامرا و فیلم میگیرم، که دوستا صحبت میکنی در بازار هر چیزی میبینی چی میگیره، تو بعد میگی استراحت چه بعد از این استراحت که تو چی شدی امی تمام چیزایی که میمری تو یا چشم تو چی کردی فرمت میشن، بسیار میتونیم به خوبترین زودترین درس در حفظ کنیم، ذهن تازه میباشه قبل از نماز صبح و در بین نماز شام خفتن. بسیار خوب استاد، زمانی که شما رفتین در الازهر مصر برای فراگیری بیشتر در قسمت تجوید و از برگردان قرآن عظیمشان و مفهوم واقعی قرآن کریم، اینجا هم شما نظر به گفته های خودتان اینجا هم بودین و بالاخره اینجا هم خواستین تلاش کردین که در اینجا هم قرآن شریف را از یاد بکنین یا از بر بکنین، تفاوت ها چگونه احساس میشه؟ چقدر تفاوت هست از اساتید و یا معلمینی که در اینجا هست و آنجا هست؟ و بالاخره طریقه تدریس خیلی ها مهم است، نوع رفتار چقدر تغییر وجود داشته؟ بسیار تفاوت زیاد داره. باز قاری صاحبات گستاخی نشه بگه چند وقت در مصر تیر کرد، باز قاری صاحب خوبم افغانستان داره، نگو خدا کنی سوال من بر ازو بر نگرده. باز قاری صاحبایی هست که به معیار پایین حفظ کردن، بعضی دوستا کمی حفظ میکردن، امی حفظ قرآن کی حفظ کرده بودن یک تعداد میگم من قاری صاحبایی که ماشاءالله بسیار قاری صاحبای با استعداد افغانستان داره، در عموم کلش نمیگم من، بعضی قاری صاحبایی که حفظ کرده بودن حافظ بودن. دیگه فکر میکنم که این قسم که در مدارس ها که من میبینم پیش هر استاد 50 تا 60 تا شاگرد، دو استاد نمیتونه شاگرد خود به صورت خوبتر بهتر برسانه. اون قاری صاحبا کجا حفظ میکردن؟ در مرکزی که من حفظ میکردم و این قرآن حفظ کرده که خود یک سال یک و نیم سپار پس سرشون تکرار میکرد. مشکل در لهجه هم چی داشتن، افغانستان که
فلسان ملی ما و شما که از فارسی و پشتو است. من خودم هم در میستاب لحجه یاد مشکل داشتم. برادرای فارسی زبان ما که از یک سوره را مثال بتم که دوستا استفاده کنن. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای پشتون که از میگه لیلا پی قریش به لحجه پشتو میخوانن. فارسی زبان ها که از میگه لیلا فی قریش نیلا فیهم. البته زیادتر کسی مشکل که از در مردم عام است. دیگه لحجه عربی که از لیلا فی قریش ایلا فیهم رحلت الشتاء و الصیف. ای لحجه عرب است. دیگه بعضی مشکلات زیاد مشکلاتی جیوشی بسیار دیگه مثال براتون بتون بسیار تفاوت زیاد داره. بسیار خوب. قاری صاحب در کنار ای که شما قرآن کریم را از بر کردین و یا از یاد کردین، قرآن شریف را هم قلم دست خودتان هست. بله بله بله. قرآن کریم اگر لطف کنین یک بار بتین که قرآن کریم با قلم خود شوق خلاقی ما زیاد با. بسیار خوب. در چقدر مدت قاری صاحب اوجه دیگه ما امی روز یک صفحه درس میگرفتیم ناپولیوزی که درس میگرفتیم با استادا ما رو یک صفحه بعد شما نمشته کنی. اینم به استاد تذکر بدم که بسیار کسایی که حفظ میکنن که نمشته کنن بسیار کمک میکنن به حساب حفظشان. یعنی در کل 30 سپاره تکمیل شده؟ نه یک 8 سپاره شده. بدون شک قاری صاحب حتما تاثیرگذار هم هست. بله بله بله. از بر کردن میتونین بله زمان که شما نوشته کنین بیشتر جذب بیشتر بله در بله فکر و مغزتون میتونه داشته باشه. بله. قاری صاحب فکر میکنم که در کنار این موضوعات که ما از لحاظ تبابت میایم در مورد ویروس کرونا بحث میکنیم، موضوع دیگه هم هست که دعاهایی هم وجود داره که ما میتونیم از بسیاری امراض در امان باشیم. بله. مخصوصا ویروس کرونا. بله. بازه دیگه دوستا اتزیاد چی نکنن که هم دین که از امریکا قدر دمه خرم کنات دیگه و دیگه خود آلی دمه مسئله کرونا ضعیف مانده. میگی میگه میگه چی بشر نیست در بسیاری کشورها را حتی یک میگه بعد دیگه خدا میگه چی داشتن خدا. یک مثال بازه کشورها از تک به خدای ما شما عقیده ندارن و غیر اسلام هستن به خدای خود رجوع کردن چی کردن که از مشکلات از مشکل کرونا در امان شون چی نکرد. بالاخره رجوع به با چی کردن که ما به دین اسلام مشرف شدن در مسجدای ما شما آمدن نماز خواندن که خدای که زمین و آسمان رو پیدا کرده به می رجوع کنن اون مشکل کم کم از سرشون دور شد. دیگه راجع به ویروس کرونا حضرت یوسف علیه السلام در اشکم ینگ خداوند دور که نجات داد ما شما را که مشکل بسیار مشکل داریم. ما که در افغانستان میبینیم دکاندار ما تمام را میبینیم اسلام هستیم، اسلام به زبان میبینیم اسلام هستیم، در عمل زیر صفر هستیم. خداوند دیگه اگه سون عمل ما نظر کنه یقین که کرونا باید سنگ ببره. خداوند دیگه از رحمانیت خود کار بگره. دیگه بعضی دوستا صحیح است که نظافت میگه جز ایمان است ماکس بپوشیم. اسلام دایی کدام چی نکرده من تا قدر زیادم چی نداشته باشیم که ما ماکس بپوشیم از خانه نبرایم او که قسمت نصیب چی تو باشه در هر جو که باشه من تا اسلام ایره ممنوع نک چی نکرد نظافت جز ایمان است ماکس بپوش در خانه در وظیفه در چیزای نبرای. دیگه یک آیت است یک حدیث است. همین حدیث شریف دوستا باید سه بار طرف صبح سه بار ما طرف دیگر چی کنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام من السيء الأسقام. إيكاس راجع بفيروس كورونا سيبر دوستا سب بخوان سب ديگر أو آياتك آيات القرآن الكريم است. لا اله الا هو سبحانك اني كنت من الظالمين. خدای مر از شر ظالم مر نجات بده که خداوند حضرت یوسف از شکم ینگ نجات داد ما شما را از شر کرونا نجات نمیده ان شاء الله که حتما در صورت توجه خود ما و در صورت چیز موضوعاتی را که قاری صاحب امروز یاد کردن متوجه باشین و در زندگی روزمره تان عملی بسازین بدون شک یک نتیجه مثبتی خواهیم گرفت. قاری صاحب در پایان صحبت های ما و شما دوست دارم یک تلاوت دیگه هم از شما داشته باشیم بعد از اون میریم به طرف یک میان برنامه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم.
الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم شاید انشالله که زندگیتان پر از نور باد، راهتان پر از نور باد. انشالله که خداوند بر همه ما توفیق بده که در راه اسلام خدمت بکنیم. زنده باشین، تشکر. سلامت باشین. رفت و برگشت خیلی کوتاه، زود برمیگردیم.